سلام بینندگان عزیز، شما سرخطی رویدادهای 24 سنتیبر را از استودیوی مرکزی رادیو زودی تماشا دارید. در حالی که پرزیدنت تاجیکستان از منبر سازمان ملل متحد به بیدادگری های گروه طالبان در پنجشیر تاکید نمود، پسر ملا عمر اعتراف کرد که جنگجویان این جنبش با قتل های انتقام جویان راه دادند. امتیاز مهاجران برای قانونی کردن بودوبوششان در روسیه بعد 30 سنتیبر در روز نمیشود. یک ساکن شهر خوجند با کشتار فرزند 3 سالش گمانبر است. این و دیگر خبرها در دقیقه نزدیک پیشنهاد شما میگردد. شومی گذشته پرزیدنت تاجیکستان در سخنرانیش در مجمع کلی سازمان ملل متحد بار دیگر از تحولات اخیر در افغانستان نگرانی کرد. در پیام امام علی رحمان که در دوشنبه ثبت و طریق آنلاینی به سازمان ملل متحد فرستاده شد، او گفت تاجیکان افغانستان که بیش از 46% اهالی این کشور را تشکیل میدهند، برابر دیگر قوم های این کشور حق دارند در امور دولتداری جایگاه شایسته داشته باشند. تحولات اخیر در افغانستان که به بحران سیاسی و بشری و اداره دولتی ربط میگیرد، تهدید جدی به امنیت و ثبات منطقه میباشد. رئیس جمهوری تاجیکستان در سخنرانی خود همچنین به سازمان های حقوق بشر توخت و از خاموشی آنها در برابر پایمال گردیدن حقوق دیگر قوم و ملت های افغانستان انتقاد نمود. او از جمله به حادثه های اخیر در پنجشیر اشاره کرد که به گفته او طالبان دست به قتل ها زده، مردم را از دسترسی به مواد خوراکواری و برق و اینترنت محروم نمودند. سرپرست وزارت مدافع حکومت طالبان افغان ملا محمد یعقوب ظاهرا اعتراف کرده است که صرف نظر از عفو، طالبان در کشتارهای انتقام جویانه دست دارند. در یک نواری که در شبکه‌های اجتماعی نشر شد، شخصی از نام ملا محمد یعقوب که پسر اساسگذار جنبش طالبان ملا عمر است، میگوید کشتارها احتمال از سبب جوی داشتن خصومت خصوصی و شخصی به وقوع پیوستند. او به طالبان مشوره داده است که پیروانشان تمامی بحث ها را در دادگاه شریعت اسلامی حل نمایند. قرار ولادیمیر پوتین در برای دادن امتیاز برای قانونی کردن بود و بوش شهروندان خارجی در روسیه دروز کردن نمی شود. فدراسیون مهاجران در روسیه می گوید این تصمیم دیروز در پی یک جلسه وسیع مقامات روس گرفته شده است. مهلت آخرین قرار 30 سپتامبر به پایان می رسد. بعد این با اخراج مهاجران غیر قانونی از قلمرو روسیه آغاز خواهند کرد. ماه گذشته وزارت کارهای داخلی روسیه گفته بود بیش از 700 هزار مهاجر از کشورهای ایدم بدون اساس قانونی بود و باش دارند و اگر حجتهایشان را درست نکنند دیپورت میشوند. این نهاد ماه اپریل امسال شماره تاجیکانی را که غیر قانونی در روسیه به سر میبرند 247 هزار حساب کرده بود. جانب تاجیکستان در نوبت خود این رقم را دور از واقعیت خواند. حالا معلوم نیست که بعد 30 سپتامبر چی تعداد از زاده گونه تاجیکستان در پیشروی اخراج قرار میگیرند. در گرجستان برای صاحب شدن به کرسی شهرداری تبلیسی سابق فوتبال بازی معروف و رئیس حاضره پایتخت گرجستان کاخا کلادزه از جمله با یک زاده نیگریه سبقت میکند. سیاستمداران گرجی این سبقت را نمونه دموکراسی، تحمل و همایش گرجستان با عالم عنوان میکند. شاید نفر پیدا شود که به این عقیده مخالف باشد، ولی آیا می توان تصور کرد که مثلا در تاجیکستان هم یک مهاجر برای وظیفه رئیس شهر دوشنبه با رستم امام علی و یا در روسیه با سرگی سابیانین رقابت کند؟ در هر صورت همکارمون میرزا نبی خالق‌زاد میگوید در خود شهر تبلیسی نیز عکس العمل با نامزدی آفریقایی یک رنگ نیست. یک زاده نیگریه با سر و صدای زیاد به صحنه سیاسی گرجستان وارد می شود. ریچارد آرینزه آگبونوجو اولین نامزد سیاه‌پوست است که برای کرسی رئیس شهری تبلیسی مبارزه می برد. در طول 25 سال زندگی در این کشور او پیوندی قوی با گرجستان پیدا کرده است. شما سال 1996 به گرجستان آمدید. آن زمان در اینجا زاده نیگریه زیاد نبود. همین طور نیست؟ بله، آن زمان همگی 3 کس بودیم. در کوچه ها مردم ما را می دید و می گفت کوبا، نیکاراگوا، جالب بود. چرا شما محض به گرجستان آمدید؟
تنها برای زیارت آمده بودم. اصلا در ترکیه اقامت داشتم. آن کشوری مسلمان است و جهان بینی آنها دیگر است. دوستم درباره کشوری نصرانی در همسایگی با ترکیه به من اطلاع داد و این کشور برایم جالب نمود. ابو نجو مقیم گرجستان شد و شغلش کمک به جوانان نیجریه است که میخواهند در دانشگاه های این کشور تحصیل کنند. او همسری گرجی و 3 فرزند دارد. آگبونوجو میگوید او شاه یکی از قوم های کشورش میباشد. مراسمی با تنتنه سری تخت نشستن او در جمعی نیگری های گرجستان دایر شده بود. شاه مقام من است، اما در گرجستان من شهروند عادی هستم. فعلا ضرورت نیست که من در آنجا باشم. اگر جنگ می بود من در بین هم قوم هایم می بودم. آبونوجو نامزد حزب گرجستان یگانه ما برای کرسی رئیس شهر تبیلیسی می باشد. وقتی ما نامزدی ریچارد را برای شرکت در انتخابات محلی ثبت نام کردیم، این خود یک پیام بود. او گفت که گرجستان کشوری دموکراتی و تبیلیسی شهری با تحمل است. ما آماده ایم برای اثبات این عقیده مبارزه بریم. نامزدی آگبونوجو با واکنش های سرشار از تبعیض نژادی نیز مواجه شده است. یک نامزدی رقیب هنگام صحبتی آنلاینی رویش را با رنگ سیاه آرا داده بود. بعضی از رای دهندگان هم درباره آگبونوجو سخنهای تند می گویند. چرا من او را در کرسی رئیس شهر بینم؟ شما عقلتان را گم کرده اید؟ شما اینجا آمده به من مشورت می دید که کی رئیس شهرمان باشد؟ در برابر این گونه واکنش های سرد، سخن های نرم هم کم نیستند. آگبونوجو باور دارد که گرجستان کشوری با تحمل و طوری می گویند کشوری کاسموپولیت و یا عالمی است. در این کشور یونانی ها، ارمنی ها، آلمانی ها اقامت دارند. در این کشور قوم های گوناگون در فضای دوستانه بسر می برند. در این انتخابات 2 اکتبر آگبونوجو با رقابت شدید با رئیس کنونی شهر تبلیسی و یک عده نامزدهای دیگر برای این مقام مبارزه خواهد برد. برمیگردیم به تاجیکستان. رئیس کمیته حفظ محیط زیست تاجیکستان از مردم کشور دعوت کرده است ماشین را کمتر استفاده نموده با ویلاسیپید گذرند. بهادر شیرعلی زاده در صحبت با نشر جمهوریت گفته است با این وسیله از آلوده شدن محیط اطراف و تغییر اقلیم میتوان جلوگیری کرد. مقامدار تاجیک مثال آورده است که در صحنه درآمدگاه کمیته تحت رهبری او برای دوچرخه توقفگاه بنیاد شده است. از این پیشتر هم سال 2009 بیگ زهوروف معاون وقتی وزیر نقلیات از کارمندان این وزارتخانه دعوت کرده بود که ماشین را با ویلاسیپید تبدیل بدهند، اما این اقدام دستگیری نیافته بود. در شهر خوجند مرکز ولایتی سوق در این مکتب خصوصی فیض رو بستند. این تصمیم در آخر ماه سپتامبر والدین را نگران کرده است، چون به مکتب دیگر بردن فرزندانشان وقت میگیرد. مقامات میگویند هنوز در زمان تعطیل تابستانه رهبریت مکتب را آگاه کرده بودند. مکتب فیض پیشتر با نام مکتب سونمین مشهور بود و در بنای کودکستان سابق در یکی از محله های خوجند فعالیت داشت. ماموریت مکتب گفتند مقامات 2 سال پیش اجازه نامه فعالیتی آنها را برای 5 سال و به شرط دراز کرده بودند که در جای دیگر مکتبی نو ساخته به آنجا بکوچند. در مکتب فیض تقریبا 200 خواننده و معلم تحصیل و کار میکردند. مقامات انتظامی یک ساکن 44 ساله شهر خوجند را با گمان کشتار فرزند خردسالش بازداشت نمودند. وزارت کارهای داخلی میگوید مردی دستگیر شده در نسبت پدر بودنش به کودک 3 ساله خود شبهه پیدا میکند. با همین فکر او فرزندش را نخست لاتوکوب و سپس بوغی کرده به هلاکت میرساند. بعدن جسد را شبانگه در زمین های بیکار خوابیده نویه بوبوجون غفوروف پرتافته از جای حادثه فرار میکند. نسبت دستگیر شده با اتهام آدمکشی پرونده جنایتی باز شده تفتیش ادامه دارد. این بند قانون از 15 تا 25 سال زندان و یا حکم ابد را پیش بینی میکند.
روز چهارشنبه هنگام کشویش جشنواره جرش در اردن آوازخوان معروف لبنانی مجید رومی اسنای هنرنمایی در صحنه موازینتش را گم کرده است. در نوار ویدیویی دیده می شود که آوازخوان میکروفون را می خپد تا به زمین نافتد. بینندگان به دهشت آمده فغان می بردارند. همین لحظه اعضای ارکستر به کمک رسیده او را از صحنه بیرون می کنند. بعد چند دقیقه آوازخوان به خود آمده کنسرت را دوام می دهد. جشنواره سالانه جرش از ایروهای شعر و آهنگ و رقص عبارت می باشد. سال گذشته با اشاره به پاندمی کرونا ویروس جرش دایر نشده. بینندگان عزیز، حالا برایتان در باره قربی رسمی اسرار خارجی در تاجیکستان اطلاع میدهم. بانک ملی امروز 24 سپتامبر 1 دلار و 11 سومونی و 32 درهم و 1 یورو را 13 سومونی و 27 درهم تعیین کرده است. امروز قربی 1000 روبل روسی 155 سومونی و 40 درهم مقرر شده است. دوستان گرامی، با سپاس از همراهی و همکاری پیوسته شما، نشر نوبتی سرخطی رویدادها را به پایان میبرم. برایتان عزیزان در دو روز آینده استراحت خوب میخواهم و در هفته نو منتظرتان خواهم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.